عید قربان آمد و در مکه حج اکبر است. دوست را تبریک کردن سنت پیغمبر است. با کمال احترام مردم شریف تاجیکستان را با آمد عید سعید قربان صمیمانه تبریک و مبارکباد نموده از درگاه خداوند بزرگ مغفرت گناهان، هدایت و استواری در دین، سعادتمندی دنیا و آخرت را تمنا می نماییم. بگذار خداوند بزرگ از برکات این لحظه های مبارک همه ما را برخوردار بگرداند. آن خداوندی که در دل نور ایمان آفرید، در شب تاریک بنگر ماه تابان آفرید. تیغ را بر حلق اسماعیل پیغمبر نهاد، بعد از آن بر مؤمنانش عید قربان آفرید. با تمنای عمل شوی آرزوهای نیک همه شما و کل مسلمانان دنیا را به مناسبت عید سعید قربان صمیمانه تبریک و مبارکباد گفته برایتان خوشحالی روزگار، دسترخوان پرناز و نعمت، برای کار و کامیابی های بی‌نظیر، صلح و وحدت و فیض و برکت را تمنا می نماییم. عید سعید قربان مبارک باشد هموطنان عزیز. عید سعید قربان مبارک. عید سعید قربان مبارک.